سلام، سعید شیبانی هستم، کارشناس ارشد نرم افزار با بیش از 12 سال سابقه تدریس در دانشگاه‌های مختلف. امروز با یک ویدیو آموزشی جذاب دیگه در رابطه با اندروید دیوایس ها در شدان در خدمت شما هستم و امیدوارم بتونم با استفاده از تجارب خودم سهم کوچکی رو در پیشرفت شما عزیزان داشته باشم. قبل از هر چیز اگه هنوز کانال ما رو دنبال نکردید لطفاً و حتما الان این کار رو انجام بدید و لایک و کامنت رو هم فراموش نکنید. خب دوستان، قبل از اینکه بحث امروز رو با هم شروع کنیم یه سری در واقع تئوری ها هست ما باید بهش تسلط داشته باشیم و بعد بریم سراغ بحث امروز. اولین مورد اینه که اصلا اندروید دیباگ بریج چی هست؟ اندروید دیباگ بریج که مخفف اون میشه ADB یه پروگرامینگ تولزه، یه ابزار برنامه نویسیه که استفاده میشه برای دیباگ کردن دستگاه‌های اندرویدی. پس دیباگ کردن رو اگه بذاریم A یا B معنیشو، پس ما امروز اندروید دیباگ بریج رو به عنوان یه پروگرامینگ تولز میشناسیم، به عنوان یک ابزار برنامه نویسی میشناسیم که قراره با اون در واقع دستگاه‌های اندرویدیمون، دستگاه‌هایی که بر پایه اندروید هستن رو ابیابی کنیم. کار اصلی اندروید دیباگ بریج این هستش. همینطور که میبینید مثلا اینجا نشون میده که اومده مثلا زده دستوری که زده ADB دیوایس که توی اون لیست دیوایس هایی که اتچ شده رو براش نشون داده، یا زده ADB شل که دسترسی شل داده به در واقع اون یوزر و اون یوزر تونسته که با استفاده از دسترسی شلی که داره یه سری کامندهای لینوکسی رو اجرا کنه. پس میبینید که دسترسی کاملی رو میتونید از طریق در واقع ADB داشته باشید. اما اینکه این چجوری کار میکنه ADB به دو شیوه کار میکنه. یعنی هم شما فرض بگیرید اینجا ما یک کلاینتی هستیم که حالا این کلاینت میتونه برنامه اندروید استودیو باشه، یا این کلاینت اصلا میتونه من نوعی باشم که میخوام از طریق ADB سرور خب یا از طریق USB یا از طریق شبکه به یه دستگاه در واقع اندرویدی که روی اون ADB دمون وجود داره وصل بشم. پس من کلاینت میتونم از طریق ADB سرور به این ADB دمونه که روی دستگاه در واقع اندرویدی هست وصل بشم. از چه طریقی؟ یا از طریق USB یا از طریق شبکه. از طریق شبکه که بخوام وصل شم میتونم از این پورت 5555 استفاده کنم و به این دستگاه اندرویدی وصل بشم. و از طریق در واقع امکاناتی که این ADB در اختیار من میذاره یه سری کارهای امکاناتی که ADB در اختیار ما میذاره خیلی امکانات سطح بالایی هست. همونطور که تو در واقع تصویر قبلی دیدید دسترسی شل حتی میتونه برای ما ایجاد کنه. پس اگه ما بتونیم از طریق شبکه به یک دستگاه اندرویدی از طریق ADB وصل بشیم میتونیم یک دسترسی خیلی خوبی رو داشته باشیم از اون دستگاه و اون دستگاه رو تا حدود زیادی تحت کنترل بگیریم. اما اینکه چطور میتونیم به اون دستگاه وصل بشیم، دستگاهی که در واقع ADB رو داره، میتونیم از یه سری فریم ورک ها استفاده کنیم که اینجا من خودم از فریم ورک گاست استفاده میکنم، ولی فریم ورک های دیگه حتی به همین نام هم وجود داره که میشه از اونها استفاده کرد برای پیدا کردن. حالا برای نصب اینم من توضیح بدم. برای نصب اینم نصب خیلی کار خاصی نداره، فقط لازمه دانلودش کنید و یه سری پرمیشن بهش بدید. دانلود که کردید یه سری پرمیشن بهش بدید و اینستال اچش رو اجرا کنید و بعد هم چون پایتونی هست با پایتون این رو اجرا کنید. اما چجوری من این دیوایس هایی که ADB روی اونها ران هست رو پیدا کنم؟ ببینید دوستان، اگه من بیام بنویسم اندروید دیباگ بریج توی شدان، برای من یک سری در واقع یه سری ریزالت های زیادی رو از دستگاه هایی که روی اونها اندروید دیباگ بریج هست برای من میاره که متاسفانه میبینید تو بیشتر اونها اتنتیکیشن فعال هست
و حتما من باید چیکار کنم؟ در واقع اتنتیکیشن رو انجام بدم که بتونم به اون دستگاه وصل بشم. اما اگه ما این کوئری رو یه مقدار تغییرش بدیم و به جای اندروید دیباگ بریج و بعد از اون بیایم چیکار کنیم؟ دیوایس رو بنویسیم و پورت رو هم مشخص کنیم، یعنی بگیم در واقع دیوایس هایی رو بیا به ما نشون بده که اندروید دیباگ بریج داشته باشن و پورت 555 شون هم باز باشه. این پورت 555 که باز باشه یه سری ریزالت هایی به ما میده که دیگه این ریزالت ها دیگه اتنتیکیشن توشون فعال نیست و میشه به هر کدوم از اینها وصل شد. همینجا این نکته رو بگم که من به هیچ عنوان به این دستگاه وصل نمیشم بنا به دلایلی که وجود داره و حتی تو بعضی از کشورها حتی وصل شدن به این دستگاه ها جرم حساب میشه، چه به این که ما بریم داخل اونها و یه سری دسترسی هایی بگیریم یا یه سری خرابکاری هایی بکنیم و فقط این آموزش جنبه آموزشی داره. اما من نحوه وصل شدن رو میگم، اما خودم وصل نمیشه. خب برای اینکه بتونیم وصل بشیم میتونیم از فریم ورکی که گفتم استفاده کنیم. این فریم ورک رو من کپی کردم، پرمیشن های لازم رو دادم و این فایل اینستال رو اجرا کردم. حالا میتونم اینجا یه ترمینال باز کنم و این فایل پایتونی رو با استفاده از پایتون اجراش کنم. برای اینکه یه کمی بهتر دیده بشه، به محض اینکه اینو اجرا میکنیم یه سری امکاناتی رو در اختیار ما قرار میده. مثلا فرض کنید شماره 1 رو اگه بزنیم تمام دیوایس هایی که متصل شدن رو نشون میده که فعلا ما هیچ دیوایس متصل شده ای نداریم. 2 رو اگه بزنیم تمام دیوایس هایی که متصل شدن رو دیسکانکت میکنه. برای اینکه یک دیوایس جدید رو بهش وصل کنیم خیلی راحت اینجا میتونیم 3 رو بزنیم، از ما آی پی میخواد و ما میتونیم یک آی پی رو بهش بدیم که البته میگم اینجا من آی پی رو نمیزنم، آی پی خاصی رو، چون نمیخوام واقعا به دستگاه کانکت بشم به خاطر در واقع مشکلاتی که بعدا ممکنه ایجاد کنه یا داخل ویدیو وجود داشته باشه. ولی شما با همین کار میتونید به دستگاه وصل بشید و میتونید دسترسی شل برای خودتون درست کنید با شماره 4 یا یک دونه نرم افزار APK روی دیوایس نصب کنید، از صفحش اسکرین رکورد بگیرید، صفحه در واقع اون دیوایس اندرویدی رو رکورد کنید، اسکرین شات بگیرید و خیلی کارهای دیگه ای که مثلا وضعیت باتریش رو بگیرید، وضعیت شبکهش رو بگیرید، تمام APK هایی که هست رو ازش اکسترکت کنید، پسورد رو از روش بردارید یا یه در واقع فشار دادن دکمه رو شبیه سازی کنید، اکتیویتی های فعلیش رو بگیرید و هزاران کار دیگه ای که شما میتونید انجام بدید. پس میبینید بچه فعال بودن ADB روی در واقع یک دیوایس اندرویدی که به شبکه اینترنت متصل بسیار خطرناکه و اگر این بدون احراز هویت باشه، بدون پسورد باشه که دیگه بدتر از همه. پس سعی کنید اگر برنامه‌نویس اندرویدید حتما این در واقع یا کسی هستید که اپلیکیشن اندروید رو دارید استفاده میکنید حتما این رو در واقع ذهنتون داشته باشید که هر دیوایس اندرویدی رو که به اینترنت وصل میکنید در صورتی که این ADB توش فعال باشه و پسورد هم نداشته باشه به شدت شما به مشکل برمیخورید و به راحتی آب خوردن با فشار دادن یه دکمه 3 و زدن اون آی پی دستگاه و اینتر در واقع مهاجم میتونه به دستگاه شما وصل بشه و دسترسی کامل به دیوایس شما داشته باشه که خیلی خطرناکه. و همین دیگه، سعی کنید که این مورد رو رعایت کنید و این آموزش هم ما سعی کردیم که توی این آموزش پیدا کردن این دیوایس ها رو در سطح اینترنت با استفاده از شدان به شما آموزش بدیم که همینجا آموزشمون به پایان میرسه. فقط این نکته رو بگم که شدان میدونید وقتی که لاگین میکنید 50 تا بیشتر در واقع جستجو ندارید و بعد از اون دیگه اون روز نمیتونید جستجو کنید. یه آموزش دیگه من درست میکنم برای اینکه ببینید چجوری میتونید بیشتر از 50 تا در روز با شدان در واقع جستجو رو انجام بدید و از این ابزار استفاده کنید. خیلی ممنون از نگاه زیباتون.
تا آموزش بعد، خدا نگهدار.